لارا کرافت ملکه باستانشناسی، شکارچی گنج و قهرمان بیچون و چرای سری توم ریدر. از دل معبدهای باستانی پر از تله‌های مرگبار و معماهای پیچیده گرفته تا رازهای خاک خورده تاریخ که فقط یه ذهن تیز مثل لارا میتونه بازشون کنه. کاراکتری که به قدری محبوب شد که حتی بهش پیشنهاد ازدواج دادن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با فکت های جالب درباره کاراکتر لارا کرافت از فرانچایز توم ریدر. لارا کرافت یه باستانشناس و ماجراجوه و یکی از معروفترین شخصیت‌های تاریخ بازی‌های ویدیویی. تولد لارا تو خط زمانی اصلی 14 فوریه سال 1968، یعنی طبق اون خط زمانی الان 57 سالشه. تو خط زمانی سری لجند سال 1977 به دنیا اومده که الان 48 سالش میشه و طبق خط زمانی ریبوت سال 1992 به دنیا اومده که الان 33 سالش میشه. لارا توی خانواده اشرافی به دنیا اومده که ازش انتظار داشتن با آداب و رسوم یه زن با کلاس زندگی کنه، ولی اون این زندگی رو خفه کننده و کسل کننده میدید. بیشتر دنبال کشف رازهای گذشته بود و همین باعث شد هم باستان شناس بشه هم ماجراجو. اسم رسمیش کاونتس آف ابینگدنه چون ثروت و عنوان پدرش رو به ارث برده، ولی ترجیح میده فقط بهش بگن لیدی کرافت که یه عنوان تشریفاتیه. لارا اول اسمش لارا کروز بود و قرار بود لاتین یا اهل آمریکای جنوبی باشه، ولی بعداً به قهرمان بریتانیایی که الان میشناسیم تبدیل شد. یکی از منابع الهام برای طراحی صورتش یه خواننده سوئدی به نام ننی چری بود، ولی از شخصیت کامیک تنگ گرل هم برای طراحی چهرهش الهام گرفته شده. تو ایده های اولیه بازی نسخه‌ای وجود داشت که توش لارا کروز رو یه میلیاردر استخدام میکرد تا چند تا شیء باستانی رو پیدا کنه و یه پورتال به یه دنیای دیگه باز کنه. پیچش داستانیش هم اینطوری بود که این میلیاردر در واقع یه نفلم یا فرشته سقوط کرده بود. جالبه که احیای یه نفلم بعداً تو بازی توم ریدر دی انجل آف دارکنس به عنوان بخشی از بمب‌مایه داستان استفاده شد. تابی گارد یعنی یکی از طراحهای کاراکتر لارا کرافت یه بازیساز تازه کار بود که شرکت کور دیزاین یعنی سازنده بازی توم ریدر استخدامش کرد تا روی بازی برای سگا CD به اسم BC ریسرز کار کنه، ولی بعداً منتقلش کردن به پروژه‌ای که نهایتاً توم ریدر شد. لارا کرافت به غیر از محصولات تبلیغی تو دنیای بازی‌ها و فیلم‌ها و انیمیشن‌های فرانچایز توم ریدر توسط 13 تا بازیگر مختلف به تصویر کشیده یا صدا پیشگی شده. شلی بلاند، جودت گیبنز، جونل الیت، آنجلینا جولی، کیلی هاز، شارلوت سپری، مینی درایور، کمیلا لدینگتن، هریت پرینگ، ابیگیل استالشمیت، فرانسیسکا استن، الیسیا ویکندر و هیلی ادول. چون قبل از لارا کرافت کاراکترهای زن تو بازی‌های ویدیویی به این شکل نشون داده نشده بودن، واکنش بازیکن‌ها خیلی عجیب و متنوع بود. بعضیا دلشون می‌خواست ازش محافظت کنن، بعضیا عاشقش می‌شدن و بعضیا هم دلشون می‌خواست بکشنش. They just loved killing her. It was a very strange thing. لارا کرافت 6 تا رکورد جهانی گینس داره، مثلا بیشترین حضور روی جلد مجله ها برای یه شخصیت ویدیو گیمی و پرفروشترین قهرمان زن بازی‌های ویدیویی. بازی انجل آف دارکنس اولین بازی سری بود که از موشن کپچر برای کاتسین ها استفاده کرد، ولی توم ریدر آندرورلد اولین بازی بود که توش برای انیمیشن های گیم پلی از موشن کپچر استفاده کردن. چون لارا کرافت کلی ابیلیتی داره، 3 تا زن برای موشن کپچرش کار کردن، یکی برای تیراندازی و بدلکاری، یکی برای حرکات آکروباتیک و یکی هم برای بازیگری. نزدیکترین آدم واقعی به لارا کرافت از لحاظ شخصیتی یه زن استرالیایی به اسم جون هاورد بود که سال 2017 وقتی 95 سالش بود به خاطر جمع کردن اشیاء باستانی خبرساز شد. وقتی سونی و ایداس میخواستن سری توم ریدر رو تو بازارهای بین المللی پخش کنن، یه رسم معمول این بود که قیافه کاراکترها رو برای بازار ژاپن یکم تغییر میدادن و انیمه‌ای میکردن، مثل کاری که با کراش بندیکوت کردن. تو نسخه ژاپنی توم ریدر هم قرار بود چنین اتفاقی بیفته و لارا چشمای انیمه‌ای داشته باشه، ولی آخرش سازنده ها قبول نکردن. این مدل های واقعی لباس اصلیش رو میپوشیدن، معمولا از اسپندکس یا لباس های براق استفاده میکردن، چون فکر میکردن تو بازی لباسش براقه، ولی قضیه اینه که تو رندرها لباسش براقه، فقط به خاطر اینکه CGI های قدیمی همه چیزو براق نشون میدادن. لارا چند تا زبون بلده، مثلا مصری، یونانی، نوردیک و یکم ژاپنی و روسی. とても楽しんでいます、西村さん。
با اینکه لارا واقعی نیست، کلی هدیه و حتی چند تا پیشنهاد ازدواج براش فرستاده شده که سازنده ها نمیدونستن چی جواب بدن. یه بار تو تلویزیون آلمان با یه مدل عجیب گرافیکی از لارا کرافت یه مصاحبه عجیبتر انجام دادن. Hi. Guten Abend, bitte. Lara, du bist eines der meistbegehrten Cybergirls überhaupt. Entschuldigung, aber ich wusste nicht, dass wir schon beim Du angekommen sind. تو انگلیس هم توی یه تبلیغ نوشیدنی به اسم لوکازید بازی کرد که شبیه نوشیدنی معروف گیدورید ولی با شکر و سدیم کمتر. تفنگای دوقلوی لارا کرافت از فیلم اکشن هنگ کنگی هارد بویلد و انیمیشن کوتاه ایان فلاکس الهام گرفته شده. بعد از اینکه اسکورینکس حق امتیاز بازی رو گرفت، در سال 2013 کل سری از نو ساخته و در واقع ریبوت شد. از گیم پلی و داستان گرفته تا خود لارا، بیوگرافیش، سنش، قیافش و حتی شخصیتش و در نهایت یه سگانه ریبوت از بازی منتشر شد. کونن اوبراین، کمدین معروف آمریکایی، در سری برنامه‌های کلولس گیمر هر دفعه سراغ یه بازی میره و بازیش میکنه. جالبه که کونن بازی توم ریدر 2013 رو هم امتحان کرده. کونن اطلاعات زیادی درباره بازی‌های ویدیویی نداره و همین باعث به وجود اومدن موقعیت‌های خنده‌دار زیادی تو برنامه میشه. This is where I rate video games, which is ironic because I don't play them well. I have no experience with them. I don't even really enjoy them. But who better than me? Today, Tomb Raider. Oh, she's very attractive. There's the ship. I know that's a ship. Okay, she died. Game's over. That was close. Why is she swearing? Is she holding her side because she's wounded, or is she trying to look thinner? I hate tombs. What did she just say? I hate tombs. Yeah, guess what? Then don't be a Tomb Raider! در سال 2001 یه اقتباس سینمایی لایو اکشن از بازی منتشر شد که آنجلینا جولی توش نقش لارا کرافت رو بازی میکرد. اون موقع این فیلم یکی از بهترین اقتباس‌های سینمایی از یه بازی ویدیویی به حساب می اومد. این تجربه زندگی آنجلینا جولی رو هم خیلی عوض کرد، مخصوصا سفرش به کامبوج برای فیلمبرداری فیلم. بعد از اون سفر اون به سمت کمک‌های بشردوستانه رفت و همونجا هم یکی از پسرخونده‌هاش رو دید. جالبه که بدونین داستان اصلی اولین بازی توم ریدر یه چیز دیگه بوده. لارا به خاطر ازدواج به ثروت رسیده بوده، نه اینکه ثروتمند به دنیا اومده باشه. تو راه برگشت از یه سفر هواپیماشون سقوط میکنه و شوهرش و همه کسایی که تو هواپیما بودن میمیرن و فقط لارا زنده میمونه. از اون گذشته خانواده‌اش هم به خاطر اینکه به سبک زندگی اونا پایبند نبوده طردش میکنن. البته همه اینا تو بازی توم ریدر 2 کلاً عوض شد. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با رازها و جزئیات جالب بازی سایلنت هیل 2 ریمیک. بعد از حل کردن معمای تنابه‌دار تو زندان به جایی میرسین که چند تا جسد از حفره‌هاش دیده میشه. یکی از این جسدها وقتی جیمز نزدیکش میشه و بهش نگاه میکنه، انگشتای پاهاشو جمع میکنه و صدایی از خودش در میاره.